پیوند میان دو نژاد، سروده ناتاشا تریسوی. پدر و مادرم در سال 1965 دو قانون ایالتی را شکستند در میسیسیپی. آنان به اوهایو رفتند تا ازدواج کنند و سپس بازگشتند به میسیسیپی. از رودخانه گذشتند و به سینسیناتی رسیدند، شهری که حروف آغازین نامش یادآور گناه است، پژواکی از خطا در آغاز واژه میسیسیپی. یک سال پس از آن به کانادا نقل مکان کردند. آنان همان مسیری را پیمودند که بردگان طی کرده بودند، با قطاری که لایه‌های سپید یخ زمستان را زیر چرخ‌های خود تکه تکه می‌کرد، ترک خانه کردند و گذشتند از میسیسیپی. جو کریسمس، شخصیت داستانی ویلیام فاکنر، مانند مسیح در زمستان به دنیا آمده بود. نام وی را همان روزی برایش برگزیدند که در پرورشگاه یتیمان رهایش کردند، همان نژادی که به گمنامی پیوست در میسیسیپی. پدرم در زمانی که رمان جنگ و صلح را می‌خواند نام مرا برگزید. من در حوالی عید پاک در سال 1966 زاده شدم در میسیسیپی. هنگامی که 33 ساله شدم، پدرم مرا گفت اکنون به سن مسیح رسیده ای، مسیح در سن تو از دنیا رفت. بهار بود و تپه ها سبز بودند در میسیسیپی. دانش من از دانش جو کریسمس بیش است. نام من ناتاشا روسی است، اگرچه من روس نیستم. ناتاشا یعنی کودک کریسمس حتی در میسیسیپی. Miscegenation. In 1965, my parents broke two laws of Mississippi. They went to Ohio to marry, returned to Mississippi. They crossed the river into Cincinnati, a city whose name begins with a sound like sin. The sound of wrong, miss, in Mississippi. A year later, they moved to Canada, followed a route the same as slaves, the train slicing the white glaze of winter, leaving Mississippi. Faulkner's Joe Christmas was born in winter, like Jesus, given his name for the day he was left at the orphanage, his race unknown in Mississippi. My father was reading War and Peace when he gave me my name. I was born near Easter, 1966, in Mississippi. When I turned 33, my father said, "It's your Jesus year. You're the same age he was when he died. It was spring, the hills green in Mississippi." I know more than Joe Christmas did. Natasha is a Russian name. Though I'm not, it means Christmas child, even in Mississippi.